اینا اعترافای ساعت 2 شب به بعده. متاسفانه هنوز دوست دارم. من هنوز دوست دارم. هر شب تو فکرمی، تو رویام. تو بیرحم‌ترین آدمی هستی که دیدم. میترسم از نبودنت. ولی چه فایده که دیگه ندارمت، دیگه نیستی. دلگیرم از همه دوست داشتنه که گفتی ولی نداشتی. تو این 2 سال نمیدونی چی به سر این قلب بدبخت اومد. چقدر حیفه که نیستی. ولی هیچ که مثل من دوست نداره ها. کاش الان مال من بود. کاش میتونستم فقط یه بار دیگه داشته باشمت. حس میکنم یه چیزی رو گلومو گرفته و داره خفم میکنه. تنها چیزی که الان نیاز دارم تویی. برگردی، اینجا جات خیلی خالیه. کاش که برگردی. خیلی دوست دارم.